من از همتون خواهش میکنم که یه لحظه این رزومه رو نگاه کنین. یه رزومه تمپلیت، میتونین هم صفحه رو فول پیج کنین که ببینین، چون این ذره رزولوشنش ممکنه پایین باشه. یه لحظه نگاه بکنین و بله، بسیار عالی. امیدوارم که همتون این رزومه رو خونده باشین و اطلاعات درش رو کاملا دقیق دیده باشین و با جزئیاتش آشنا شده باشین. این البته شوخی بود. بعید میدونم دیده باشین. یه سوالی از من میپرسن که تو این ایام که این عنوان مطرح شد، این بود که چرا این من با وبینار با یه عنوان منفی شروع کردم. ببین، مدت زمانی که شما الان سپری شد برای اینکه اون رزومه رو ببینین، به طور متوسط مدت زمانیه که یه کارفرما در کانادا به رزومه شما نگاه میکنه. یعنی وقتی شما رزومتون رو میفرستین، این مدت زمان متوسط زمانیه که به رزومه شما نگاه میشه. و البته وقتی میگه متوسط، یعنی اینکه خب یه عده شانس دارن که رزومهشون بیشتر دیده میشه، طولانی‌تر دیده میشه، یه عده خیلی بد شانسن، از این زمانی هم که دیدین رزومه کوتاه‌تر دیده میشه. همین توجیه میکنه این استدلال رو که چرا ما باید با یه دید اول منفی بریم سراغ رزومه. چون انتخاب رزومه از طرف کارفرما اولش انتخاب ایجابی نیست. اینو باید توجه داشته باشین. یه پوزیشنی پست میشه، یه پوزیشنه، و برای این پوزیشن مثلا 60 نفر اپلای میکنن. اصلا برای کارفرما یا مسئول اچ آر هیومن ریسورس یه مؤسسه اصلا امکان نداره که این بره 60 تا رزومه رو برداره، مثلا هر کدوم 10 دقیقه دقیق بخونه. برای همین رزومه همیشه، پروسه انتخاب رزومه یه پروسه در واقع حذفیه، و برای همین هم شما باید حتما اول رزومتون رو استاندارد کنید. یعنی رزومه آماده بکنید که به سرعت حذف نشه. و این تو این جلسه ما خیلی سریع میخوایم به این نکات بپردازیم. البته توجه داشته باشین، من خیلی جاها رو فقط تیتروار پیش میرم، چون برای یه جلسه 1 ساعته واقعا فرصت این نیست که بخوام همه اینا رو با دیتیل بگم، ولی در پایان این برنامه حالا میگم نکاتی که چجوری اگر کسانی علاقه‌مند بودن اطلاعات بیشتری کسب کنن به چه شکلی میتونن انجام بدن. ولی به هر حال باید توجه داشته باشین که چون هدف اصلی رزومه گرفتن اینترویو، اینو توجه داشته باشین، هدف اصلی رزومه معرفی شما نیست. هدف اصلی رزومه نیست که شما بایوگرافی شغلیتون رو عرضه بکنین. هدف اصلی رزومه اینه که شما بیاین در صف اون کسانی که اون اچ آر یا امپلویر، اون مسئول استخدام، رزومتون رو با دقت بیشتری برای بار دوم میخواد نگاه کنه. و برای همین شما در ابتدا باید حتما یه رزومه استاندارد داشته باشین. و از اون مهمتر اگه بشه، شما باید اصلا رزومتون رو همینجوری نفرستین. باید سعی کنین رزومتون رو بدین یه کسی به کارفرما برسونه، یا خودتون مستقیم که میگم منظورم مستقیم حضوری نیست، مستقیما رزومتون رو دست کارفرما یا اچ آر یا یه کسی که با کارفرما یا اچ آر ارتباط داره برسونه. اینا نکات خیلی مهمیه که من در اولین اپیزودی که پست کردم روی پادکستمون، اگر گوش ندادین توصیه میکنم حتما گوش بدین، درباره روش‌های جستجوی فعال، اکتیو. اونجا این توضیحات رو بیشتر دادم. چرا؟ چون وقتی این اتفاق میفته شما این مدت زمانی که کارفرما رزومتون رو نگاه کنه افزایش میدین. ولی اگه همینطوری در واقع رزومتون رو میفرستین، روی پست میکنین، برای جابی اپلای میکنین آنلاین، خب میرین تو همین کاتگوری که بین 6 تا 11 ثانیه، البته بیشتر آمارا 6 تا 8 ثانیه است، منتها من چون بعضی نتایجم دیدم که این عدد یه ذره بالاتر چیز کردن، گفتم حالا بخوام حرف دقیق تری بزنم، میگم 6 تا 11 ثانیه، خیلی فرقی نمیکنه. شما میرین توی اون زمان و توی اون کاتگوری قرار میگیرین، و برای همین خیلی مهمه که رزومتون استاندارد باشه که در لحظه اول حذف نشه. خب برای اینکه در لحظه اول حذف نشه، شما باید سعی کنین رزومتون هیچ چیز رد فلگی نداشته باشه. بعد تو مرحله بعدی سعی کنین اورنج هم نداشته باشه، تو مرحله بعدی سعی کنین که یلو هم نداشته باشه. یعنی هر چیز اینا. حالا اینا این تعابیر اینا رو البته من ساختم، من جایی ندیدم. اینکه چه چیزی رده، چه چیزی یلوه، چه چیزی اورنج، اینا برمیگرده به یه مقداریش تثبیت شده است، یه مقداریش قطعیه که
حالا در ادامه میگیم، ولی یه مقدارش برمیگرده به کاتگوری، به اون فیلدی که شما دارین توش کار میکنین، به کاراکتر، حتی یعنی تیپ امپلویرای توی اون فیلد و نظایر اونها. ممکنه یه چیزی در یه فیلدی اورنج باشه، در یه فیلد دیگه در واقع رد باشه. باید توجه داشته باشین که این نوع حرفایی که زده میشه، چه چیزی حالا خیلی خطیره، چه چیزی یه ذره خطرناکه، چی، اینا حاصل به اصطلاح بررسی‌های آماری خیلی زیاده. سایت‌های بزرگ کاریابی مثل ورکوپولیس و اینا مرتب دارن رو اینجور چیزا ریسرچ انجام میدن و این جنرال به شما دیتا میدن، یا شما میایین از یه فردی مثل من که اونجور دیتا، اونجور سروی‌ها رو میخونه، این اطلاعات رو میگیرین که این کارو بکن، این کارو نکن. این معنیش این نیست که حتما در یه فیلد خاص این اتفاق میفته، یا حتما یه امپلویر خاصی مثلا حتما همینجوری عمل میکنه. ولی این جنرال اگه شما میخواین که در یه موقعیت خطرناکی قرار نگیرین، خب راهش اینه که اون چیزایی که بهتون توصیه میکنن حتما انجام بدین. سعی کنید که رزومتون حتما در بدو امر استاندارد باشه.